صدها ساله که مردم در جنگل‌های شمال ایالات متحده و کانادا داستان‌هایی از رویارویی با موجودات عجیب و غریبی رو نقل می‌کنن. شاید یکی از معروفترین و در عین حال خشن‌ترین این موجودات موضوع این قسمت رادیو مونولوگ باشه. موجود آدمخواری که همیشه تشنه خون و گوشت انسانه. قبایل شمال ایالات متحده و کانادا اون رو با عنوان وندیگو میشناسن. مردم محلی این منطقه میگن این موجود همیشه گرسنه است و میل سیری ناپذیری به گوشت انسان داره و صدای اون بسیار گوشخراش و بلند و ترسناکه، چیزی بین ناله یک زن و صدای گوزن. ساکنان این منطقه بارها با این موجودات مواجه شدن و عامل ناپدید شدن شکارچی‌ها و هیزم شکن‌ها رو در جنگل وندیگوها میدونن. در فروم‌های مختلف اینترنتی داستان‌های زیادی از برخورد با این موجودات نقل شده و انسان‌های خوششانسی که تونستن از برخورد با این موجودات جون سالم به در ببرند، روایت خودشون رو منتشر کردند. در این قسمت از رادیو مونولوگ به تعدادی از این روایات میپردازیم. مرد جوانی به اسم مایکل داستانی رو تعریف میکنه که در 13 سالگیش اتفاق افتاده. مایکل میگه آخر هفته بود و من و خواهرم سوزی به همراه پدر و مادرم تصمیم گرفتیم به جنگل ملی اوکاناگان بریم و اونجا اردو بزنیم و تعطیلات رو اونجا بگذرونیم. به محض اینکه به جنگل رسیدیم تحت تأثیر مناظر زیبای اون منطقه قرار گرفتیم و همه چیز داشت خوب پیش میرفت. چادر رو برپا کردیم و من و پدرم رفتیم که هیزم جمع بکنیم. حدود 1 کیلومتر از چادر دور شده بودیم که احساس کردیم هیچ حیوانی توی این جنگل نیست. خیلی تعجب کرده بودیم، حتی صدای پرنده ها هم نمی اومد. همه چیز یکم مشکوک به نظر می رسید. در حالی که داشتیم هیزم جمع می کردیم به جسد 3 گوزن بزرگ برخوردیم که تیکه تیکه شده بودن. انگار موجودی وحشی به اونها حمله کرده بود، ولی نه برای شکار و خوردنشون، بلکه برای لذت بردن از کشتن اونها. ستون فقراتشون کاملا بیرون کشیده شده بود و اعضای بدنشون به اطراف پرت شده بودن. از پدرم پرسیدم که چه موجودی میتونه این کار رو کرده باشه، اما پدرم بهت زده شده بود و هیچ جوابی نداشت. دست من رو گرفت و به سرعت به اردوگاه برگشتیم. شب داخل چادر بودیم و در حال خوردن شام که احساس کردیم بوی بد گوشت گندیده به مشاممون میرسه و بعد حس کردیم چیزی در بوته‌های بیرون چادر داره حرکت میکنه. هر چی که بود خیلی بزرگ بود. پدرم تبرش رو برداشت و با چراغ قوه بیرون رفت تا دور چادر رو بررسی کنه. ناگهان صدای خیلی وحشتناک و بلندی مثل جیغ به گوشمون رسید. همه از چادر بیرون رفتیم. روبروی ما در حدود 20 متر جلوتر موجودی را دیدیم که باورمون نمیشد. انگار جسد متحرکی بود با سر اسکلتی یک گوزن. پدرم همه ما رو سریع به داخل ماشین برد و به سرعت از جنگل فرار کردیم. فردای اون روز حتی میترسیدیم برگردیم و چادر و وسایلمون رو برداریم. مردم بومی اون منطقه به پدرم گفتن که خیلی خانواده خوششانسی بودین که جون سالم به در بردین. اون موجودی که شما دیدین معمولاً کسی رو زنده نمیذاره. اون یک وندیگو بوده. اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده لطفاً ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال بکنید. روایت بعدی توسط یکی از کاربران ردیت به اسم دوم به اشتراک گذاشته شده. به گفته خودش در منطقه‌ای در داکوتای شمالی زندگی میکنه و تمام آثاری که معمولاً در حضور وندیگو پیدا میشه رو نقل کرده. اون تعریف میکنه همه چیز با این واقعیت شروع شد که در نزدیکی خونه‌های کنار جنگل شکارچیان شروع به پیدا کردن جسدهای تیکه پاره شده حیوانات از جمله روباه، سمور و گوز کردند. عمدتاً ستون فقرات این حیوانات از بدنشون جدا شده بود و جای پنجه‌های بزرگی روی بدنشون بود. در بعضی موارد اعضای داخلی بدنشون به شاخه‌های درخت آویزون شده بود و گاهی بدنشون به 2 نیم تقسیم شده بود. بلافاصله مشخص شد که کار خرس یا گرگ نمیتونه باشه، چون اونها هرگز همچین کاری رو با طعمه خودشون انجام نمیدن. خونه من در حدود 90 متری یک نهر کوچیک قرار داره که جنگل رو از منطقه مسکونی جدا میکنه. چندین شب بود که صداهای عجیبی رو از سمت جنگل میشنیدم. صداهای شبیه به ناله‌های بلند و طولانی. خیلی دوست داشتم بفهمم که چه چیزی باعث این صداهای عجیب و غریب میشه.
یه شب تصمیم گرفتم از نهر رد بشم و وارد جنگل بشم تا از منبع صدا آگاهی پیدا کنم. 50 متر که داخل جنگل حرکت کردم، حس عجیبی بهم دست داد. احساس کردم که کسی یا چیزی در حال تماشای منه. بلافاصله به تعداد زیادی اسکلت حیوان برخوردم که حالم رو بدتر کرد. تصمیم گرفتم بیخیال بشم و برگردم. در همین لحظه بود که بوی گوشت گندیده به مشامم رسید. از پشت سرم همون صدای آزاردهنده رو شنیدم. به سرعت چرخیدم و در حدود 30 متری خودم موجودی رو دیدم که واقعاً ترسناک بود. حدود 2 متر قد داشت، سرش جمجمه گوزن بود، دستای درازی داشت با پنجه‌های خیلی تیز و بلند. خشکم زده بود. دیدم اون داره به سمتم میاد. سریع خودم رو جمع جور کردم و پا به فرار گذاشتم. وقتی از نهر رد شدم برگشتم و دیدم اون تا انتهای جنگل دنبالم اومده و داره به من نگاه میکنه. به سرعت به داخل خونه رفتم و از پنجره خونه بیرون رو نگاه کردم. دیدم اون به خونه من خیره شده و بعد از چند دقیقه آروم به داخل جنگل برگشت. روایت بعدی در جنگل‌های ایالت جورجینا اتفاق میفته. جان به همراه برادرش بیشتر وقتشون رو به کمپ زدن در جنگل‌ها میگذروندن و کمپرهای ماهری بودن. اونها بارها در نزدیکی رودخانه جکس اردو زده بودن و از مناظر و آب و هوای اون منطقه لذت بردن. جان تعریف میکنه معمولاً در این مکان گردشگری نمیاد و خیلی خلوت و دور افتاده است. در شب اول اقامتمون صداهای عجیب و غریبی شنیدم که انگار چند نفر در اطراف چادرمون در حال قدم زدن بودن. من با تمام زمزمه ها، صداها و راه رفتن حیوانات جنگل آشنام، ولی این صدا رو نمیتونستم تشخیص بدم چون اصلا شبیه به چیزی نبود که قبلا شنیده بودم. با برادرم تصمیم گرفتیم چراغ قوه هامون رو برداریم و بریم یه سرگوشی آب بدیم. نور رو به سمت جایی که صدا می اومد گرفتیم، ولی اون موجودات به سرعت جابجا می شدن. معلوم بود قد بلندی دارن و از بعضی جاها متوجه می شدم که انگار شاخهایی مثل شاخ گوزن دارن. در همین لحظه صدای چند تا جیغ ترسناک رو شنیدیم. به سرعت به داخل چادر برگشتیم و زیپ چادر رو کشیدیم و تصمیم گرفتیم با پلیس تماس بگیریم. در همین لحظه متوجه شدیم صداها انگار دارن به چادر نزدیک میشن. یهو حس کردیم بوی مشمئز کننده و بد گوشت گندیده به مشاممون رسید. هیچ وقت اونقدر نترسیده بودیم. زیپ چادر رو باز کردیم و پا به فرار گذاشتیم. قررش‌های اون جانوران رو از پشت سرمون میشنیدیم و وحشت کرده بودیم و جرأت نمی‌کردیم به عقب برگردیم. مشخص بود که دارن دنبالمون میان. حدود 5 دقیقه در کنار جاده خاکی که اونجا بود بیوقفه دویدیم که با خوششانسی متوجه شدیم ماشین محیطبانان داره از روبرو به ما نزدیک میشه. سریع سوار ماشین شدیم و ماجرا رو برای اونها تعریف کردیم. اولش فکر میکردن که اونها رو سر کار گذاشتیم، ولی بعد که متوجه شدن از عمق وجودمون وحشت کردیم باور کردن و گفتن این چیزهایی که شما میگید فقط از یک وندیگو برمیاد. سالهای زیادیه که ما گزارش‌های از وندیگو در این منطقه نداشتیم، ولی اینو میدونیم که در زمان قدیم این منطقه مکان زندگی تعداد زیادی از اونها بوده. طبق افسانه‌های باستانی وندیگوها به افرادی که وارد منطقه زندگیشون میشن رحم نمی‌کنن و اونها رو تحت تعقیب قرار میدن و میکشن. اما صحت این روایات رو به عهده شما میذاریم. به نظر شما وندیگوها وجود دارن؟ در کامنت نظرتون رو به ما بگین. خیلی ممنون که تا پایان ویدیو همراه ما بودین. اگر از ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک بکنید و برای دوستانتون ارسال کنید. موضوعاتی رو که دوست دارین ما براتون در مورد اونها ویدیو بسازیم در کامنت به ما اطلاع بدین.